جدا از اظهار نظرهای مختلفی که در خصوص صدا و سیما میشه، در این مدت که برنامه ها رو پیگیر هستم در ساعتهای مختلف صدا و سیما به عنوان یک عضو قدیمی این سازمان، خیلی قدیمی تر از خود صدا و سیما، اون زمانی که تلویزیون ملی ایران بود و بعد شد صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران، به عنوان یک عضوی از این سازمان برنامه ها رو که دنبال کردم به یک نکته کلی رسیدم. صدا و سیما متخصص بزرگ کردن موضوعات کوچک و تقریبا بی اهمیت برای جامعه یک طرف، و از طرف دیگه متخصص کوچک کردن موضوعات مهم برای جامعه از طرف دیگر هست. جدای از پاچه‌خواری بسیار بد بسیاری از مجریانش و مجیزگویی غیرقابل تحمل برخی از دست‌اندرکارانش که البته استثناهایی هم داره، تخصص اصلی همینه: مهم را غیر مهم و غیر مهم رو مهم جلوه دادن، الغای زمنان الغای یک حس خود بزرگ بینی بدون پشتوانه به بیننده دادن، انتقال دادن، استفاده بی ربط از مثل بی ربط، خالی بر عجیب و غریب و خلاصه انتنهان کردن و سرپوش گذاشتن روی عیوب. حالا تا کی این سرپوش بتونه تحمل بکنه این مواردی که زیرش پنهان میشه معلوم نیست، اما اگه نتونه تحمل بکنه وای از اون روز. هفته پیش در یکی از برنامه هایی که به نوعی استثناء هست، به خلاصه مجیزگویی اینا خیلی توش یا نیست یا خیلی کم هست، قابل گذشت هست، برنامه رو دیدم تحت عنوان نسل گمشده فوتبالیستای ایران، و به خصوص به خاطر اینکه بیشتر این برنامه به فوتبالیستای اختصاص داد که هم نسل من بودند، خیلی دلم بخواست که از این برنامه در برنامه امشب لحظاتی رو نشون بدیم، به خصوص که با وجود به هر حال سانسورهایی که برش رفته بود انسان رو برخلاف بسیاری از برنامه های دیگه به فکر فرو می برد. اساساً صدا و سیمایی که من تماشا کردم اصلا شاید علاقه ای نداره که بینندش فکر بکنه. سریال ها نشان از این هست، هر شب یک سریال. برنامه سرگرم کننده چیز خوبی است، به خصوص که این سریال ها نه تنها مورد توجه عده بسیاری در داخل هست، در خارج از کشور هم پنداری که طرفدارانی داره. برنامه سرگرم کننده همونجور که عرض کردم خوب هست، اما برنامه سرشیر مالنده به هیچ وجه خوب نیست. گفتم که دلم میخواست به این برنامه نسل فراموش شده فوتبالیست ها اشاره بکنم، منتها به جهت بازی تاریخی بین فوتبال ایران و برزیل. برنامه امشب رو به این اختصاص جواد نکونام هست، کاپیتان ما، که در ابتدای برنامه، البته در ابتدای مسابقه، بازوبند کاپیتانیش سبز رنگ بود، اما در اواخر نیمه اول بهش معلوم نشد که چی گفتن، گلی بود که مردود شناخته شد. اجازه بدید گزارش رو ببینیم بشنویم، اما اینو اشاره بکنم که بازوبند آقای نکونام در نیمه دوم رد شد. خب خیلی دلم میخواست که کلن بازی رو، صحنه های مسابقه رو با گزارش فردوسی پور خدمتون ارائه بکنم که نیمه اول بسیار خوبی داشت، اما معلوم نشد به نظر من که وسط هافتایم چه گفته شد و چه بحثی شد که نیمه دوم اون هم بهتر از تیم ما
بازی نکرد. من به هیچ وجه این نیمه دوم است که بازوبند نکونام زرد رنگ شد. اتفاقا آقای کفاشیان به نظر من برای نخستین بار شاید خیلی خوب جواب این مسئله رو داده بود، گفت ما برای اینکه شایبه‌ای پیش نیاد، برای اینکه طرفداری از جنبش سبز تلقی نشود که حالا اگه بشود من نمیدونم اشکالش چی هست، به هر حال صادقانه گفته بود که ما گفتیم که بازوبندش رو عوض بکنیم. راست حسینی ایشون گفتش که نه ما چون میدیدیم این حالا آقای پوریدری آدمی که در بازی کره که بچه ها سبز باشبند سبز زده بودن گفته بود اینا نظر حضرت ابوالفضل کردن. عزیز من راست بگید، بالاخره مردم هم میفهمن این گل برزیل هست که نگاه کنید با چه استادی پاتو دروازه رحمتی رو باز میکنه. جالبه که در این مسابقه خدمتون عرض بکنم که تیم فوتبال برزیل 3-0 بازی رو برده، یکی دو بار به تیر دروازه ما زده، درصد عمده ای از زمان بازی رو صاحب توپ بوده و آقای قطبی در آخر بازی گفتند که من راضی هستم. چه اتفاقی میافتاد که ایشون ناراضی باشه؟ این حضور کریم باقری هست که در اواخر این بازی به زمین میاد. اما کریم باقری خیلی قریب خداحافظی کرد. فدراسیون هم استفاده کرد از این فرصت، گفت من بازی خداحافظی با کریم باقری گذاشتم. اولا کریم خب مدت هاست از تیم ملی خداحافظی کرده، از اینکه او بازی کنه بسیار شایسته و با اخلاقی هست. این با اخلاق رو من میگویم نه اینکه بازیکنان دیگه بی اخلاق هستن و اصولا قضاوت در مورد اخلاق آدما به ما ربطی نداره. اینه برای این میگم که در همه روزنامه‌ها کریم باقری با اخلاق، میگه مهدوی کیا بی اخلاقه و اساسا این قضاوت به ما چه ربطی داره؟ ما در خصوص بازی‌های این بازیکن رفتارش در داخل زمین، یکی از بازیکنانی است که در داخل زمین شایسته هر گونه تمجیدی است. اما من دلخورم از اینکه چرا کریم پذیرفت در این بازی بازی بکنه و همم گفتن که قریبانه خداحافظی کرد. کریم جان شما قریبانه در ابوظبی خودت پذیرفتی و رفتی خداحافظی کردی. میلیون ها ایرانی هستند که از کار مورد علاقه شون که هیچ، از سرزمین خودشون قریبانه و در سکوت خداحافظی کردن. جا داره که اگر ما میگیم کریم غریب بود، حالا که تو بازیکن با اخلاقی هستی تو هم اگه فرصتی شد بگی که دیگرانی بودن که قریبانه تر از شما خداحافظی کردن.